آتش توپخانه ارتش و سپاه پاسداران جمهوری اسلامی بر سر و بر روی خانه و کاشانه شهروندان غیر نظامی در شهر سنندج، استان کردستان. سال 1359، جنگ 24 روزه سنندج که حتی یادآوری آن برای بازماندگانش در داور است. اجساد کشته شده ها روی هم کنار خیابونا تلمبار می شد. آمبولانس و با پرسنلش با مریض خمپاره می زد و همه رو از بین می برد. آب و برق شهر رو در اون مدت قطع کرده بودن. اکثر سگای شهر به بیماری حادی مبتلا شدن. نیروهای نظامی ایران به فرمان روح الله خمینی لبیک گفتند تا آنچه او قائله کردستان عنوان کرد را پایان دهند. من بهشون تذکر دادم که اگر بخواهید مذاکره باید با موضع قدرت بگید. اول باید ارتش و پاسداران اینها احاطه کنند، اونها را محاط قرار بدن، بعد شما برید صحبت کنید. این لبیگویان راه امام در مسیرشان به عنوان اولین هدف به این شهر آرام لشکر کشیدند و مردم آن دیگر خواب خوش ندیدند. من در جنگ 24 روزه شهر سنندج یه دختر بچه 10 ساله بودم. خوب به یاد دارم و هنوزم هر شب اون خاطرات به سراغم میاد که توی کوچه‌مون خانواده همسایمون خونهشون مورد اصابت خمپاره قرار گرفت و 4 نفر از اعضای خانواده‌شون در یک آن جونشون از دست دادن. پیش از جنگ سنندج، احزاب کرد با همکاری مردم در سیستمی سکولار دموکراتیک در فرم شوراهای محله شهرهای کردستان را اداره می کردند. بازماندگان جنگ سنندج حالا در جستجوی روشن شدن حقیقت و اجرای عدالتند. نسل قبل از ما، پدر و مادرهای ما، واقعا این آرزو رو متاسفانه به خاک بردن، چون آرزوی شب و روزشون بود که عاملان و عاملان این جنایت به پای میز محاکمه کشونده بشن، که اونا آرزوشون رو به خاک بردن. نسل ما هم در جستجوی همون عدالت هستیم، براش کار میکنیم. پوشش خبری و اطلاع رسانی از این ماجرا ناچیز است. پرسنل بیمارستان و منابع محلی میگویند در طول 24 شبانه روز بیش از 1000 غیر نظامی کشته و بسیار بیش از این تعداد مجروح شدند. تعدادی از خانواده های قربانیان در همکاری با نهادهای حقوق بشری میکوشند یک گروه حقیقت‌یاب تأسیس شود. از پدر و مادرایی که مجبور میشدند بچه جوانشون رو که خمپاره تو خونشون جونشون میگرفت، به خاطر اینکه اصلا بیرون هم نمیتونستن برن تو حیات خونشون جنازه رو دفن میکردن. از برادر 23 ساله بیگناه هم براتون بگم که مورد اصابت خمپاره قرار گرفت. گروهی که زوایای پنهان جنگ سنندج را کشف و از آن رمزگشایی کند تا روشن شود در آن اردیبهشت تاریک بر شهروندان غیر نظامی چه گذشت. فروغ رحیمی، لندن.